من چون بچه بودم اسمم غزل بود، هر جا میرفتیم از من پرسیدن خب یه غزلم بلدی بخونی؟ واسه همین من دیگه خیلی ارادت داشتم به حافظ شیرازی، حفظ میکردم. چون گفتی حافظ دوست داری، خوشحال میشم که مصاحبه با شعر حافظ تموم کنم. بیا تا گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم، فلک را سقف بشکافیم و طرحی نو در اندازیم. اگر غم لشکر انگیزد که خون عاشقان ریزد، من و ساقی به هم سازیم و بنیادش براندازیم. شراب ارغوانی با گلاب اندر قدح ریزیم، نسیم عطرافشان را شکر در مجمر اندازیم. چو در دست است رودی خوش، بزن مطرب سرودی خوش، که دست افشان غزل خوانیم و پاکوبان سر اندازیم. صبا خاک وجود ما بدان عالی جناب انداز، بود کان شاه خوبان را نظر بر منظر اندازیم. یکی از عقل میلافد، یکی طامات میبافد، بیا کین داوری ها را به پیش داور اندازیم. بهشت عدن اگر خواهی بیا با ما به میخانه، که از پای خمت روزی به حوض کوثر اندازیم. سخندانی و خوشخوانی نمی ورزند در شیراز، بیا حافظ که تا خود را به ملکی دیگر اندازیم.